دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. دل توی دلم نبود. راه به جایی هم نداشتم. کمی از راهو برگشته بودم به سمت خونه، ولی پشیمون شدم و باز برگشتم مغازه که شاگرد مغازه باز گفت: چیزی شده زن داداش؟ نه، درو باز کن، کار دارم. انگار مطمئن نباشه ولی نخواد هم حرف منو زمین بندازه. درو باز کرد و گفت: اگه چیزی میخواید من انجام بدم. راستش اومده بودم به کسی زنگ بزنم، ولی وقتی تو مغازه رسیدم مونده بودم به کی زنگ بزنم. واسه همین گفتم نه، پشیمون شدم و زدم بیرون. حتما پشت سرم میگفت این زن دیوونه شده. برگشتم خونه و حلیمه گفت: چه خبر تابان؟ هیچی. میگه صبح سراسیمه و آشفته رفته و بر نگشته. شاید ده کاری داشته. خب آخه اگه میخواست بره ده که خبر میداد. هیچ وقت بی خبر از من ده نمیره. خب شاید یهو کاری واسش پیش اومده و نتونسته برگرده. میدونی که برف سنگینی اومده. لطفاً بعد به دلت راه نده. زیر لبی شالایی گفتم، اما اون شب تا خود صبح خوابم نبرد و هر لحظه منتظر بودم که در باز بشه و محمد بیاد داخل. ولی صبح شد و بازم خبری نشد. حلیمه منو که دید گفت: تا صبح نخوابیدی، درسته؟ چطور بخوابم؟ ایشالا که امروز بیادش. میاد، نگران نباش. ولی تا حوالی ظهر خبری ازش نشد. دیگه واقعا داشتم نگران می شدم. آخه هیچ وقت سابقه نداشت محمد اینقدر منو بی خبر بذاره. داشتم لباس می پوشیدم برم مغازه که درو زدن. فکر کردم محمده. دویدم درو باز کردم. اما دیدم پشت در شاگرد مغازه ایستاده. احساس کردم دست باچست. نگاش کردم و گفتم: خیره ایشالله. کمی اون پا کرد و گفت: زن داداش. دیدم دست میکنه. گفتم: بگو دیگه، جون به لبم کردی. والا چطور بگم؟ محمد خان تماس گرفت که باید برید ده. گفتم: ده؟ چرا؟ خودش کجاست؟ خودشونم ده هستن انگار. اما جعفر خان رحمت خدا رفته. دست به گوشه در گرفتم تا نیفتم. حاج جعفر مرده بود. تموم پشت و پناه من مرده بود. نه، نمیتونست واقعی باشه. اون آدم با ابهت و پرصلابت نمیتونست از دنیا رفته باشه. پسر بیچاره انگار دید حال من خوب نیست، چند باری صدام زد: زن داداش با شما. از سر و صدای اون حلیمه اومد بیرون و گفت: چی شده؟ والا پیغام محمد خانو بهشون دادم، حالشون بد شد. چه پیغامی؟ نشستم کنار دیوار و صورتمو بین دستام پنهون کردم و زار زدم. حلیمه ترسیده کنارم نشست و گفت: چی شده؟ خب حرف بزنین، جون به لب شدم. میونه همون گریه ها گفتم: حاج بابا رفت. چی؟ حاج جعفر خان بزرگ مرد. حلیمه، بی پشت و پناه شدم. حلیمه منو کشید تو بغلش و همونطور که خودشم گریه میکرد گفت: آروم تابان، آروم باش. شاگرد مغازه که انگار دست باشه بود بره گفت: فقط یه چیزی زن داداش. محمد خان گفتم به اون یکی خونه هم خبر بدید و همه با هم راهی بشید. به منم سپرده واسهتون اتول جور کنم. آماده بشید، انشالله تا 1-2 ساعت دیگه میفرستم پیتون. حلیمه باشه‌ای بهش گفت و اون رفت. حلیمه منو بلند کرد و با هم رفتیم داخل خونه. گریه‌مونم نمیداد. اون تنها مردی بود که تو کل زندگیم هوای منو داشت بدون اینکه نسبتی با هم داشته باشه. از بچگی تنها کسی که همیشه هوامو داشت حاج جعفر بود و حالا نبودش. چرا این اواخر نرفته بودم دیدنش؟ چرا نرفته بودم و دستشو نبوسیده بودم؟ بچه‌ها با تعجب نگاه می‌کردن که حلیمه گفت: آروم بگیر جونم، دل اینا رو هم خون کردی. باید هرچه سریع‌تر برم به مریم خبر بدم و تو هم سری خودتو جمع و جور کنی که راهی ده بشیم. فقط نمیدونم تو این سرما و برف چطور باید بریم. سری تکون دادم و اون رفت دنبال مریم و 1-2 ساعت بعد همگی راهی ده شدیم. میونه بچه‌هام از همه ناراحت‌تر علی بود. چون اون قدری که علی حاج بابا رو دوست داشت و اون دوستش داشت، هیچ کدوم از نوه‌ها اینطور رابطه‌ای باهاش نداشتن. علی به حاج بابا مثل پدر نگاه میکرد. حتی از محمدم بیشتر دوستش داشت. و این واسه بچه‌ای به اون سن و سال خیلی سخت بود. نمیدونستم قصه مرگ حاج بابا رو بخورم یا قصه ناراحت بودن پسرمو. اون روز به خاطر برف و سرما مسیر که کمتر از 1 ساعت بود و 2-3 ساعت طی کردیم. وقتی رسیدیم دم عمارت و اونو سراسر سیاه‌پوش دیدم، باز بغضم شکست. وارد حیاط که شدیم شلوغ بود. همه از هر جایی اومده بودن.
و جمعیت زیادی اونجا موج میزد. محمدم توی ایوون عمارت سر تا پا سیاه‌پوش ایستاده بود. کنار شمشاهین و کدخدا بودن. از ما دور بود، ولی حس می‌کردم توی همون 1-2 روز کلی پیر شده. وارد ساختمون که شدیم صدای شیون هاجر خانم و دخترای حاج جعفر بلند بود. همون دم در ورودی روی پله‌هایی که میرفت طبقه بالا نشستم و زدم زیر گریه. عمارت خالی از حاج بابا هیچ صفایی نداشت. دیگه اصلاً اونجا عمارت نبود. انگار یه خونه سرد و تاریک بود. من تک و تنها مونده بودم و این خیلی بد بود. حتی موقعی که رسول مرده بود، با اینکه آبستن بودنم این حالو نداشتم. شاید چون میدونستم حاج بابا همه جوره پشتم ایستاده. ولی حالا چی؟ حالا همه ی پشت و پناه هم رفته بود. دستی روشونم نشست و صدای محمد پیچید تو گوشم که گفت تابان. سر بلند کردم و گفتم آخ محمد، حاج بابا. و همین کافی بود که بغض اونم بترکه. مردی با اون همه جدیت و خشونت شروع کرده بود به گریه. و زیر لب میگفت همه کسم رفت. بی پناه شدم. حرفی نداشتم بزنم و فقط وایساده بودم کنارش و گریه میکردم که به هم اشاره زد برم سمت مجلس زنونه و خودشم رفت سمت مجلس مردونه. بعد از نماز ظهر رفتیم تا برای همیشه با حاج بابا خداحافظی کنیم. چقدر دلم میخواست برای بار آخر ببینمش، ولی میترسیدم این اجازه رو به هم ندن، چون اون زمانا اجازه نمیدادن زنا برن بالای سر میت. با این حال کنار محمد ایستادم و گفتم میشه ببینمش؟ محمد نگاهی به من انداخت و گفت میون جمعیت نه. گفتم خب الان که توی غسال خونه است. سری تکون داد و گفت باشه، بیا که خودم هم دوست دارم یه بار دیگه ببینمش. از جمعیت فاصله گرفتیم و با محمد رفتیم غسال خونه قبرستون. نگام کرد و گفت نمی ترسی؟ نه، چرا باید از حاج بابام بترسم؟ و با سیل اشک صورتمو پوشون. محمد دستی به چشماش کشید و گفت اینقدر دلمو خون نکن زن. گفتم آخه خیلی بیکس شدم، خیلی تنها شدم محمد. پس من چی بگم؟ گفتم تو مادرتو داری، خواهراتو داری، آدمایی که هم خونتن. اما من چی؟ من فقط یه حاج بابا رو داشتم که اونم رفت. بالاخره رسیدیم به غسال خونه و وارد شدیم. همونطور که بالا سرش نشسته بودیم، محمد صورتشو کنار زد و من شروع کردم به گریه. حال اونم دست کمی از من نداشت. میونه گریه هم گفتم سلام حاج بابا، امروز اومدم خونت، نبودی که بگی خوش اومدی بابا. هاجر خانومم طبق معمول به هم بی‌محلی کرد، اما تو نبودی که بگی هاجر دست از سر این دختر بردار. حاج بابا من بی تو چه کنم؟ همین که اینجا بودی دل من گرم بود. میدونستم هستی که اگه از دنیا دلم گرفت بیام پیشت. اما الان چی؟ چرا رهام کردی؟ دیگه کی بگه تو امانت عزیز منی؟ دیگه کی یادی از شهلا کنه و واسش سوگواری کنه؟ آخ حاج بابا. داشتم همینجور حرف میزدم که صدای الله اکبر مردم که بلند شد. محمد ازم خواست اونجا رو ترک کنم. کاش مردم نمی اومدن و من تا خود صبح با حاج بابا حرف میزدم. ولی محمد مجبورم کرد که برم. میگفت الان مردم میان و اگه ما رو اینجا ببینن خیلی بد میشه. وقتی رفتیم بیرون من رفتم سمت جمعیت زنونه. کمی راه رفته بودم و سرم زیر و تو حال هوای خودم بودم که کسی گفت سلام تابان، تسلیت میگم. صدای جهان بود. سر بلند کردم و چشمای پر از اشکم و بهش دوختم و نتونستم حتی کلامی بگم. فقط اشک ریختم که جهان گفت خوبی تابان؟ سری تکون دادم به معنی نه و راه افتادم به سمت بقیه. اون روز حاج بابا رو به خاک سپردن و همه چی تموم شد. تو عمارت که رفتیم متوجه شدم جهان همراه عالم خانم و مهناز زنش اومده. اما اونقدر حالم بد بود که فقط یه سلام علیک ساده تونستم باهاشون بکنم. عالم خانم هم مثل همیشه اونقدر سرد با هم رفتار کرده بود که خودم هم دلیلشو نمیدونستم. اما تو اون حال هوا هیچ چیزی واسم مهم نبود. تا روز هفتم همه اونجا بودن. دخترای حاج بابا با شوهرشون و بچه‌هاشون، مهین و مریم و بچه‌هاشون، من و محمد و البته عالم خانم و جهان و مهناز. یادم فردای خاک سپاری بود و من بالا تو اتاقم بودم که هاجر خانم فرستاد پیم. به محض دیدنم اما توی همون وضعیت برام قیافه گرفت و گفت مثلا عروس این خونه ای؟ از صبح تا حالا رفتی تو اون اتاق شپیدی که چی؟ سکوت کردم چون حوصله بحثو نداشتم. من اصلا حالم خوب نبود. سوگوار عزیزی بودم که کم از پدر برام نداشت. اما هاجر خانم اصلا این موضوع درک نمی‌کرد. یادمه سر سفره شام که نشستیم
مهین اومد و کنارم نشست و همینطور که مشغول غذا خوردن بودیم، در حالی که هر کس حواسش به غذای خودش بود و گاهی هم 2 نفری با هم حرف می‌زدن، مهین در حالی که اشاره‌ای به بچه‌ها می‌کرد گفت: گویا بخت و اقبال تو بلندتر بوده. لااقل از هر کدوم از برادرها یه پسر گیرت اومده. گفتم: خدا دختراتو نگه داره برات. چه فرقی داره؟ فرقشو من و مریم میفهمیم که سر همین جنس پسر هوا اومد سرمون. گفتم: الان وقت این حرفاست مهین. پس کی وقتشه؟ 4 تا دختر دارم، کسی یه بار نگفت چه میکنید و چه نمیکنید. کسی نفهمید چطور بزرگ شدن. حتما حالا هم که جعفر خان مرده، ما هم باید دست از با دراستر بریم پی کار خودمون. از این حرفش اصلا خوشم نیومد. ها جعفر هنوز کفنش خوش نشده بود، مهین چه حرفایی میزد. نمیگم نباید از این حرفا میزد، ولی الان وقتش نبود. من خوب میدونستم که حاج بابا هر ماه مقرری میده به مهین بابت خرج بچه‌ها. حتی چیزی که از رسول مونده بودم ازش سهمی بهش داده بود. مهریش رو هم مثل من که یه تیکه باغ بود به نامش زده بود. ولی حالا مهین اینطور حرف میزد انگار هیچی بهش نرسیده. بدون اینکه بخوام جبهه‌ای بگیرم گفتم: من کاری نیستم، خودت میدونی. میگن تسلط خوبی روی محمد داری. بردی شهر. من نبردمش، خودش رفته. به هر حال من حرفمو به تو زدم. تو هم برسون به شوهرت که الان میشه همه کاره این خونه و این ده. بهش بگو حق یتیم خوردن نداره. مهین اینا رو گفت و ازم فاصله گرفت. 1000 بار لعنت فرستادم به خودم که چرا اومده بودم پایین. اصلا اون بس چه ربطی میتونسته من داشته باشه که مهین پیش من گله کرده بود. هرچی بود اون شب گذشت. فردا یه روز هفتم بود که سفره صبحونه پهن شد. همه دور تا دورش نشسته بودیم. خواهرای محمد و بچه‌هاشون، مهین و بچه‌هاش و کت خدا و همینطور ما و جهان و عالم خانم و مهناز. هاجر خانم که بالای سفره نشسته بود تعارف زد تا همه شروع کنن به خوردن صبحونه. جایی که من نشسته بودم اما روبروی عالم خانم بود. توی اون مدت هم من فقط دورا دور دیده بودمش و حتی با هم یک کلمه هم کلام نشده بود. انگار نه انگار که این زن خاله من بود. یادم استکان چای رو از سینی که رحیمه آورده بود برداشتم و به رسم ادب جلوش گذاشتم و گفتم: بفرمایید. سرشو بالا آورد. نگاهی به هم انداخت و اخماشو تو هم برد و بدون هیچ حرفی لقمه‌ای تو دهنش گذاشت. یهو وا رفتم. این دیگه چی بود؟ چی کار کرده بودم که اینطور رفتار میکرد؟ هر چی که بود خودمو زدم به اون رو و شروع کردم به خوردن صبحونه. بعد از خوردن صبحونه اما همه کم کم راهی شدن یه برن. اول از همه هم مهین و بچه‌هاشو کت خدا رفتن. مهینم موقع خداحافظی دوباره زیر گوشم گفت: حرفام یادت نره تابان. حتما به محمد برسون. اونا که رفتن عالم خانمم رو به جهان گفت: بهتره ما هم بریم. اما محمد گفت: کجا زنمو؟ مگه بیرونتون کردن که میخواید برید؟ بریم خونه یه نصیر که انشالله فردا صبح برگردیم تهرون. جهان دنبال حرف محمد رو گرفت و گفت: خب چه کاریه مادر؟ چرا بریم اونجا بعد بریم تهرون؟ خب از همینجا میریم دیگه. عالم خانم که حرفش زمین مونده بود نشست و گفت: خود دانی. خواهرای محمدم همون روز راهی زندگیای خودشون شدن و دیگه فقط ما مونده بودیم تو امارت. یادم اون شب تنها بودیم و امارت حسابی سوت و کور بود. حتی هاجر خانومم صدای ازش در نمی اومد. عالم خانومم رفته بود که بخوابه. محمدم تو مهمون خونه با جهان سرگرم صحبت بود. منم که بچه‌ها رو به کمک حلیمه خوابونده بودم پناه برده بودم به اتاقی که وقتی میرفتیم اونجا توش مستقر میشدیم که کسی در اتاقو زد. مهناز بود. اومد کنارم نشست و کمی با هم گپ و گفت کردیم. اما تو حرفاش متوجه شدم که انگار تونسته جهانو راضی کنه که بچه دار بشه. وقتی شنیدم گفتم: نکنه خبریه. نه بابا، تازه تونستم جهانو راضی کنم. گفتم: همینم خوبه. ایشالله هر چی میخوای پیش بیاد. راستش اینجوری میگفتم. ولی خب از درون ناراحت بودم. نمیدونم چرا. ولی اینکه جهان تصمیم گرفته بود از مهناز بچه دار بشه انگار یه جورایی برام سنگین بود. میدونستم این خودخواهیه. میدونستم این اوج بدجنسیه. میدونستم که آدم بدی هستم تو این موارد. چون در حالی که خودم زندگی عادی داشتم و بچه دار شده بودم توقع داشتم جهان اون زندگی رو نداشته باشه. ولی خدا شاهده که دست خودم نبود. خیلی تلاش میکردم که این حس و حالو از خودم دور کنم، که حسادت نکنم به این موضوع. ولی خب انگار موفق نمیشدم. اون شب خدا رو شکر میکردم که مهناز اون بی‌حوصلگی رو میذاش به پای شرایطی که توش بودم و عزادار بودنم. وگرنه هیچ توجیهی برای رفتار سرد خودم نداشتم. روز بعد جهان و خانواده‌شم آماده میشدن که برن سمت تهرون.
با محمد توی ایوون ایستاده بودیم تا مثلا بدرقشون کنیم. جهان اول از همه اومد پایین و دستی به شونه محمد زد و گفت ایشالله خدا صبرتون بده. از این حالا هوا در اومدین یه سر بیای تهرون، بلکه یکم واسهتون خوب باشه. محمد دستشو فشرد و ازش تشکر کرد که اومده. بعدم جهان رو کرد به من و گفت خداحافظ دختر خاله. راستش توی اون روزا فقط همون روز خاکسپاری حالی از من پرسیده بود. توقع زیادی بود این که توقع داشتم جهان در همه حال مراقب حال من باشه. میدونستم بعدی در حق مردی مثل محمد میکنم. ولی خب کار دل بود. نمیتونستم سرکوبش کنم. همین که تو این سالا هم تونسته بودم زندگیمو جمع کنم، خیلی هنر کرده بودم. محمد و جهان که از فله ها پایین رفتن سمت اتومبیل، عالم خانم منو کناری کشید و آروم و خیلی بی مقدمه گفت دست از سرش بردار تابان. نگاش کردم و گفتم چی؟ خودتو نزن به اون راه. دست از سر جهان و زندگیش بردار. گفتم من؟ تو چی؟ هان، فکر میکنی نگاهاتونو نمیبینم به هم؟ بشین سر زندگیت دیگه. دختر، تو شوهر و بچه داری. اونم زن داره. زندگیشو از هم نپاشون. یکم از روی شوهرت خجالت بکش. گفتم من کاری به زندگی کسی ندارم. زبونی آره. اما تابان، منو ببین. به ولای علی قسم یه بار دیگه اینطوری نگاه جهان کنی، فکر هیچی رو نمی کنم و میرم سراغ شوهرت. ترسیده بودم و قلبم تو سینم محکم میکوبید. اما دست پیشو گرفتم و گفتم چی میگی دالم خانم؟ خجالت نمیکشید این حرفا رو میزنید؟ به قول خودتون من شوهر دارم و 3 بچه. اون وقت چرا باید چشمم دنبال پسر شما باشه؟ هان دور و برشو نگاه کرد که مطمئن بشه کسی نباشه و گفت تو بگو. گفتم میتونه دلیلش این باشه که چشم پسر شما دنبال منه. زل زد تو چشمم و گفت خیلی وقیحی، خیلی وقیح. درست لنگه مادرت که. اما نتونست دنباله حرفشو بگیره، چون مهناز از پله ها اومد پایین و با همون لبخند همیشگی که روی لبش بود رو به من گفت این بار نوبت شماست بیای تهرون. خودمو جمع جور کردم و به زور لبخندی رو لبم نشوندم و گفتم ایشالله. مهناز از بقیه خداحافظی کرد و رفت پایین. عالم خانم اما بازومو گرفت و سرش رو روی شونم گذاشت. انگار که داره خداحافظی میکنه، اما آروم گفت آروم بگیر، وگرنه میدونم چطور زندگیتو نابود کنم. دروغ چرا؟ با این حرفش ترس به جونم افتاد. اما سعی کردم به خودم مسلط باشم و دستم رو روی شونش گذاشتم و به عقب هلش دادم و گفتم سفر بخیر و رفتم بیرون. محمد و جهان در حال حرف زدن بودن. جهان منو که دید گفت مادرم نیومد. با سر زیر بدون اینکه نگاش کنم گفتم دارن میان. اونا که راهی شدن محمد کنارم ایستاد و گفت چیزی شده؟ چرا رنگ به صورت نداری؟ ترسیده از اینکه حال روزم پیدا بود گفتم نه، چی بشه؟ نمیدونم. اما تو این مدت حس کردم انگار از بودن جهان و خانواده‌اش اینجا راضی نیستی. انگار یه جورایی ناراحتی و دلت نمیخواد اینجا باشه. گفتم چه توقعی ازم داری محمد؟ من تو این شرایط حوصله هیچ کسی حتی خودم رو هم ندارم. چه رسد به جهان و خانواده‌اش؟ محمد حرفامو که شنید دیگه چیزی نگفت. اما گفته بود تا 40 حاج بابا قراره بمونیم ده. واسه همینم علی و الهام و همراه حلیمه و رحیمه فرستاده بودیم شهر تا از درس و مدرسه‌شون عقب نمونن و خودمون موندگار شدیم پیش هاجر خانم. یادمه بعد از مراسم 40 حاج جعفر محمد از همه خواهراش و حتی مهینی که با کت خدا اومده بودن واسه مراسم خواست که یه روز بیشتر توی امارت بمونن تا تکلیف ارث و میراث مشخص بشه. بعدم انگار توی تمام اون روزا روی مسئله تقسیم ارث فکر کرده باشه، سهم الارث هر کسی رو روی کاغذ به صورت مشخص نوشته بود و اون شب سهم الارث همه رو مشخص کرد. هاجر خانم اما که پیدا بود از اون قضیه ناراحته گفت حالا چه عجله‌ای بود؟ میذاشتی عزای آقا تموم بشه بعدن؟ محمد که تو هیچ زمینه‌ای با کسی رو در وایسی نداشت گفت عجله‌ای که نیست ننه. خدا بیامرز حاج بابا رو. نمیتونم ارثشو نگهداری کنم واسه بقیه. هر کسی خودش میدونه هر کاری خواست انجام بده. اینطور بهتره. همه هم ظاهراً از تصمیم محمد راضی بودن، چون هیچ کسی هیچ اعتراضی نکرد. تازه شوهر خواهرای محمد انگار حسابی از این تصمیم راضی بودن. حتی مهینم راضی بود، چون دیگه خیالش راحت بود که ارث رسول دست خودشه و صبح روز بعد دست بچه‌هاشو گرفت و همراه آقاش راهی ده خودشون شدن. و اینطور شد که همه یکی یکی رفتن و فقط ما موندیم و خودمون. یادمه وقت رفتن که شد
چون زمستون بود و محمدم کاری توی ده نداشت که بخواد بیاد و بره، از هاجر خانم خواست همراهیمون کنه. اما هاجر خانم محکم نشست و گفت من جایی نمیام. نمیتونم سربار عروس بشم. چه سرباری ننه؟ اونجا خونه یه پسرته. اینجا بمونی تنها که چی بشه؟ این همه آدم اینجاست. بعدم پسر دارم که واسه این روزا تنهام نذاره. ننه، من کار و زندگی دارم تو شهر. نمیتونم اینجا بمونم. خصوصا الان که زمستونه و هیچ کاری هم واسه انجام ندارم. به هر حال من نمیام. خود دانی ننه. بعدم رو کرد به ما و گفت شماها جمع و جور کنید برمیگردیم شهر. هرچی بود ما برگشتیم و زندگیمون از سر گرفته شد. محمدم خیلی زود زمینای ده که مال خودش بود و فروخت. البته قبلش به داماداشون گفته بود که اگه توان خرید دارن اونا زمینا رو بردارن. حتی به کس خدا هم همینو گفته بود. میگفت نمیخوام زمینای خوبمون اگه بین خودمون مشتری داره بیفته دست غریبه. ولی خب هیچ کس پول خرید اونا رو نداشت. البته از میون زمینا چند تا زمین خوبشو نگه داشت که یکیش هم سهم علی از رسول بود. هاجر خانوم خیلی زود از تنهایی خسته شد و بار آخر که محمد رفته بود بارو بندیل بسته بود و اومده بود شهر. ولی از همون راه رفته بود خونه مریم. چون با من میونه خوبی نداشت. جلوی محمدم نمیتونه زیاد ریاست کنه. واسه همین رحیمه رو هم برداشته بود و رفته بودن خونه مریم. محمدم امارتو داده بود دست یکی دوتا از آشناهایی که توش کار میکردن که ازش مراقبت کنن. تعدادی از خدمه توی امارت رو هم مرخص کرده بود که برن پی زندگیشون و فقط چند تایی اونجا مونده بودن. وقتی فهمیدم امارت اینقدر سوت و گور شده گفتم حیف اون امارت که درش اینجور بسته شد. محمد اما بی تفاوت گفت بسته که نشد. بالاخره عید تابستونی وقتی میریم سر میزنیم. ولی زندگی همیشه همین بوده تابان. باید به فکر پیشرفت بود. نه درجا زدن. منم خودم رو جمع جور کنم از اینجا میریم. گفتم میریم خونه بزرگتر؟ نه، کلان از این شهر میریم. با تردید گفتم هنوز تو فکر تهرونی؟ آره، کاری که جهان میگه رو انجام بدیم کاروبارمون میگیره. زندگی خوب و شرایط مالی خوبی پیش میاد. آدم نباید یه جا بمونه و درجا بزنه. یعنی من آدم موندن و درجا زدن نیستم. و منی که دلم نمیخواست این اتفاق بیفته گفتم همینجا هم میشه همون کارو کرد. نه دیگه. تهرون یه شهر بزرگه. امکانات بیشتری داره و جای پیشرفت زیادی داره. اصلا تو کاریت نباشه. من خودم حلش میکنم. و من چون چاره جز اون حرف نداشتم خودم رو سپردم دست محمدم خیلی سریعتر از اون چه که فکرشو میکردم کارا رو راست و ریز کرد و دقیقاً تابستون همون سال که مدرسه بچه‌ها تموم شد یه سر رفت تهرون و برگشت. ظاهراً اونجا با جهان یه کاری کرده بودن و قرار شده بود جهان واسمون خونه پیدا کنه. و اینطور شد که اوایل شهریور ماه بود که همه ی وسایلمون رو جمع کردیم و راهی تهرون شدیم. حالا دیگه اون وسط چطور تونسته بود هاجر خانومی رو که وقتی شنید میخوایم بریم تهرون قیامتی به پا کردون سرش ناپیدا و حتی یکی دو هفته ای رو با من و محمد قهر کرده بود و چطور راضی کرد الله اعلم. ولی خوب یادمه که هاجر خانم وقتی شنید قراره بریم تهرون چه قشقرقی به پا کرد. برعکس مریم که با دمش گردو میشکند و از خوشحالی سر از پا نمیشناخت. همش میگفت اگه فک و فامیل و مردم ده بفهمن که خانواده ی حاج جعفر رفتن تهرون چقدر تعجب میکنن. و انگار یه جورایی رفتن به تهرون واسه اتفاق بزرگ محسوب میشد. اما خب محمد نه به رضایت ما توجه داشت نه به نارضایتی ما. و سرسخت‌تر از این حرفا بود که هاجر خانم بتونه جلوش قد علم کنه. اون زمانا هم به پشتوانه حاج جعفر بود که تونسته بودن از اومدن به تهرون منصرفش کنن. هرچی که بود نمیفهمم محمد چی کرد و چی گفت و چی شنید تا بالاخره هاجر خانم رو راضی کرد. یادمه وقتی وارد شهر تهرون شدیم به محمد یه جورایی حق دادم که وسوسه بشه واسه زندگی تو اون محیط. واقعا زمین تا آسمون با شهری که ما توش زندگی می‌کردیم فرق داشت. هرچی اتول جلوتر میرفت خیابونا و خونه ها قشنگتر میشدن. محمد جلوی یه خونه 2 طبقه با نمای سنگ سفید ایستاد و گفت خیلی خوب، رسیدیم، همینجاست. همگی پیاده شدیم و رفتیم داخل. خونه بزرگتر از خونه شهر بود و همون اول کار هاجر خانم گفت من که نمیتونم پله ها رو بالا و پایین کنم. همین پایین میمونم. و اینجوری شد که مریم و بچه‌هاش هاجر خانم و همینطور رحیمه پایین موندن و ما و حلیمه ساکن طبقه دوم شدیم. خیلی زود خونه تمیز شد و وسایلمون چیده شد و زندگی توی تهران از سر گرفته شد.
محمد صبح میرفت و کلی از شب گذشته میومد. وقتی هم میومد اونقدر خسته بود که سرش به بالش نرسیده خوابش میبرد. ولی خودش خوشحال بود و راضی. بودن ماها توی ساختمون درگیری‌هایی ایجاد میکرد و همین اعصاب نداشته منو به هم میریخت. خصوصاً که مریم روی بچه‌ها خیلی حساس بود و اگه کوچکترین بحثی با هم داشتن سری مداخله میکرد و سر و صدا را مینداخت. به گفته محمد خونه‌ای که ما توش بودیم با خونه عالم خانم و جهان 2 خیابون فاصله داشت. ولی ما توی اون مدت هنوز همدیگر رو ندیده بودیم. راستش اوایلش که اومده بودیم میترسیدم پا از خونه بذارم بیرون. یعنی میترسیدم گم بشم. ولی خب زندگی که منتظر من وای نمیستاد. محمدم نبود و خیلی از کارا رو باید خودمون میکردیم. مریم که از همون اول اعلام کرد که ترس داره از بیرون رفتن و اصلا بیرون نمیرفت. یعنی تنهایی بیرون نمیرفت. حلیمه هم توان قبل رو نداشت. واسه همین خرید 2 خونه به گردن من افتاده بود. گاهی هم مریم رو به زور میبردم که نخوام تنهایی بارو بردارم. ولی خب اونقدری اذیتم میکرد که ترجیح میدادم تنها باشم. زندگی تو شهر بزرگ خیلی سخت‌تر از شهر کوچیک بود. ولی خب بالاخره به خاطر امکاناتی که داشت محمد میگفت بهتره. میگفت بچه‌ها اینجا آینده بهتری دارن. خودش هم که پیشرفتشو توی اون شهر میدید. آخه محمد آدم درجا زدن نبود. دوست داشت مدام پیشرفت کنه و روز به روز موفق‌تر بشه. یادم حدوداً 2-3 هفته از اومدنمون به تهران میگذشت که یه شب آخر هفته که محمد زود میومد خونه گفت فردا شب جهان و خانواده‌اش میان خونمون. پایینیا رو هم بگو بیان بالا. محمد خودش هم فهمیده بود که از خونه یه پایین به قول خودش آبی گرم نمیشه. واسه همینم همه یه کارا رو مینداخت کردن من. روز بعد از صبح رحیمه و حلیمه رو به کار گرفتم و تا شب کارا رو تموم کردیم. محمد با مهمونا همراه هم رسیدن. عالم خانم اول از همه وارد شد و با همون اخم همیشگیش سلام علیکی کرد و اومد داخل. مهنازم اومده بود. اما انگار حال و حوصله قبلو نداشت. ولی با این حال با خوشرویی حال احوالی کرد و آخر سرم جهان وارد شد و احوالپرسی گرمی کرد و گفت دیدنتون اینجا مایه خوشحالیم دختر خاله. مثل خودش جواب دادم ممنون پسر خاله. اون شب سر سفره شام از بس هاجر خانم به هم تیکه انداخت که من هیچ کاری نکردم و هر چی که هست زحمت حلیمه و رحیم است و همینطور اخم و تخمای عالم خانم یه لقمه غذا از گلوم پایین نرفت. ولی خب بالاخره هر طور که بود تموم شد و سفره رو جمع کردیم. بعد از شام اما من رفتم توی آشپزخونه تا هم یکم اعصابم آروم بگیره، هم چای رو که حلیمه آماده کرده بود بریزم تو استکانو بیارم که مهنازم پشت سرم اومد داخل. با دیدنش لبخندی رو لبم نشوندم و اشاره‌ای به شکمش کردم و گفتم بگو ببینم چه خبرا؟ دستی روی شکمش کشید و گفت هیچی. چرا؟ باز پسر خاله زده زیر قول و قرارش؟ نه، هنوز که خبری نیست. راستش دارم میترسم نکنه بچه دار نمیشم. گفتم ای بابا تا کجا پیش رفتی دختر؟ منم سر علی 6 ماهی طول کشید تا بچه دار شدم. نمیدونم تابان، خیلی میترسم. هر ماه آرزو میکنم ماهانه نشم ولی با سر روز مقرر میاد. در حالی که داشتم با احتیاط با قوری چای رو میریختم تو استکان و گفتم درست میشه. زیر لب گفت خدا کنه. راستی تابان الان که اینجایی هم دیگر رو ببینیم دور از حضور این خاله خانباجیا. خندم و کنترل کردم و گفتم کافیه بشنوم فقط. گفت اون وقته که حساب 2 با کرام الکاتبینه. گفتم بی خیال، منم دلم میخواد یکم بیرون برم و اینجاها رو یاد بگیرم. من تنهام اینجا واسه خودم هم خوبه. مهناز چشماشو رو هم فشرد و گفت پس هماهنگ میکنم باهات. گفتم محمد گفته واسه خونه خط تلفن میکشه. اینجوری راحت تره. باشه، پس من شمارمو میذارم پیشت، هر وقت واسه شد تو به هم زنگ بزن و خبر بده. باشه ای گفتم. حکایت همنشینی من با مهناز اما حکایت همون آدمی بود که توی بیابون از بی کسی به مار پناه میبرد. هرچند مثال مار برای مهناز واقعا خوشایند نبود ولی خب همین معنی رو میداد. محمد خیلی زود واسه خونه خط تلفن کشید. اونم 2، هم بالا هم پایین. و من اولین جایی که تماس گرفتم خونه عالم خانم بود. در واقع به خاطر مهناز بود. ولی وقتی عالم خانم گوشی رو برداشت نمیدونم چی شد که ناخودآگاه گوشی رو گذاشتم سر جاش. نمیدونم چرا حس می‌کردم اگه حرف بزنم اون به خودش حق میده هر چیزی خواست بهم بگه. واسه همینم بود که حرفی نزده بودم. 1-2 روز بعد باز جرأت به خرج دادم و گوشی رو برداشتم و خدا می‌کردم عالم خانم بر نداره.
صدای مهناز که پیچید توی گوشی، خوشحال شدم و نفس راحتی کشیدم و بدون سلام علیک گفتم آخیش خودت جواب دادی. خندید و گفت چطور مگه؟ قضیه رو تعریف کردم. البته این بارم دلیل اینکه عالم خانم اونقدر روی من حساسه رو نگفتم. اصلا دلیلی نداشت که بگم. اون روز من و مهناز با هم قرار گذاشتیم بریم خرید. مهناز بهم گفت اگه میتونی بیا سر خیابون ما، اونجا هم دیگر رو ببین. و منی که هنوز جایی رو خوب بلد نبودم گفتم بیا سر خیابون ما و از اونجا با هم دیگه راهی بشیم. و اینجوری بود که رابطه من و مهناز شروع شد. هر هفته یه روز مشخص با هم میرفتیم خرید. البته من نذاشته بودم حلیمه هم بفهمه، چون میدونستم غر میزنه و میگه باید از این خانواده دوری کنم. هرچند حلیمه سرنگتر از این حرفا بود و یه بویی برده بود، اما من مستقیم اعتراف نکرده بودم. توی اون رفت و آمدمون با مهناز، گاهی کارمون که تموم میشد به پیشنهاد مهناز میرفتیم توی پارکی جایی کمی میشستیم و با هم حرف میزدیم. و توی همه حرفایی که میزدیم مهناز از دست جهان شاکی بود. یه روز اونقدر شاکی بود که گفت شیطونه میگه ول کنم و برم. گفتم حرف بی خود نزن. کجا بری آخه؟ چه میدونم، برم پی زندگی خودم. دلخوشی ندارم که. جهان صبح میره شب میاد. من میمونم و عالم خانم. اونم که تو بهتر از هر کسی میشناسی. بچه‌ای هم که نیست دلم رو بهش خوش کنم. گفتم دکتر رفتی؟ چیزی دستگیرت شده؟ والا دکتر میگه سالمی، مشکلی نداری. با تردید گفتم جهان. سری تکون داد و گفت راضی نمیشه بره دکتر. میگه اگه خودش بخواد بچه رو میده، زوری نباید از خدا چیزی خواست. زیر لب گفتم خب البته اینم هست. وای تو دیگه نگو تابان. خدا میگه از تو حرکت از من برکت. جهان خانمو میخواد تکونی به خودش نده و فقط خدا واسش برکت برسونه. نگاش کردم و گفتم انگار دلت خیلی پره. وای تابان، دست رو دلم نذار که خونه. تازه مادرشم مدام به من سرکوف میزنه. والا خسته شدم. گفتم خب بفرست سراغ پسرش، بلکه از مادرش حساب برد و کاری کرد. خوش خیالیا. یه چیزی که میگم عالم خانم 1000 تا از این ور اون ور بهم میچسبونه. ناغافل گفتم به تو هم، تو که انتخاب خودش بودی. مهناز کمی مکث کرد و گفت یعنی چی؟ گند زده بودم و هیچ جوره نمیشد درستش کرد. با این حال گفتم همین جوری. منظورم به هاجر خانم مادر شوهر خودمه. میگم عالم خانومم که خودش تو رو پسند کرده مثل مادر شوهر من طعنه میزنه. میدونی که من پسند مادر شوهرم نبودم. اون روز وقتی از مهناز جدا شدم 1000 بار به خودم لعنت فرستادم که چرا مراقب حرف زدنم نبودم. چیزی گفته بودم که اگه نتونسته بودم جمعش کنم میتونست رابطم با مهناز به کل به هم بریزه و من توی اون شرایط و اون روزگار به بودن کسی مثل مهناز کنارم نیاز داشتم. حتی اگه اون که زن جهان بود. روز حسب یه هم میگذشت و هر روزی که میگذشت محمد وضع مالیش بهتر میشد. کار و بارش حسابی گرفته بود و خودش تک و تنها میتونست کارش رو پیش ببره. درسته کار رو جهان بهش پیشنهاد داده بود، ولی خب گویا شاگرد بهتر از دوستا شده بود. این چیزی بود که خود جهان میگفت و محمد از این که تونسته بود خودش رو بالا بکشه حسابی رو ابرا سیر میکرد. تو این مدت کمی که اومده بودیم تهرون هر چند وقت یک بار با خانواده جهان رفت و آمد داشتیم. هرچند که من هر بار با دیدن جهان حالم بد میشد، اما خب دلیلی واسه مخالفت نداشتم و نمیتونستم محمد رو قانع کنم که با جهان ارتباط نگیره. به هر حال هر چی که بود اومدن ما به اینجا صدق سر جهان اتفاق افتاده بود. اوایل مریم و بچه‌هاش هاجر خانومم بودن، ولی کم کم اونا کنار کشیدن و دیگه تو مهمونی‌ها شرکت نکردن. عالم خانومم که دید هاجر خانوم نمیره و نمیاد دیگه رفت و آمدی با ما نمیکرد و ما فقط اگه مهمون خونه جهان میشدیم خانه باهاش روبرو میشدیم. البته که هنوزم مثل قبل مثل دشمن خونی با من برخورد میکرد و همین گاهی صدای مهناز رو در می آورد که میگفت والا تابان، مشکل خالت با تو ورای حرفایی که من میشنوم. هر سری هم من یه سری توضیحات میدادم که اصلا اونطوری که فکر میکنه نیست و همون مشکلات قدیمیه. یادمه یه شب که جهان و مهناز مهمون خونه ما بودن، بچه‌ها که رفتن بخوابن و ما دور هم نشستیم، جهان رو کرد به محمد. میگم محمد، شنیدم خوب کارو دست گرفتی. توی بازار همه در موردت میگن. این واسه آدمی که فقط چند ماه کار کرده اصلا چیز کمی نیست. بی فکر گفتم والا این چند ماه اندازه چند سال کار کرده. اینم بگید که نه صبح داره نه شب.
نه شنبه داره نه جمعه. محمد گفت کار همینه دیگه. اگه بخوای کاری رو پیش ببری باید زحمت بکشی. وقتی هم روی روال خودش افتاد خود به خود دیگه پیش میره. جهان گفت کارو من پیشنهاد دادم بهت، ولی الان بهتر از خود من کار میکنی. البته که نوش جونت. با این حرفا مهناز به حرف اومد و گفت شاید به خاطر اینه که محمد خان انگیزه‌ای واسه کار کردن داره. همگی نگاش کردیم که ادامه داد چیه؟ دروغ که نمیگم. بالاخره هر کسی باید یه امیدی به زندگی داشته باشه. الان محمد خان واسه بچه‌هاش داره تلاش میکنه. جهان اخماشو کشید تو هم و گفت یعنی میگی من نمیکنم؟ جهان قبول کن در حد محمد خان نه. اما خب اگه ما هم بچه‌ای داشتیم. یهو جهان انگار از کوره در بره گفت شروع نکن مهناز. اولین بار بود که اون دوتا توی جمع با هم بگو مگو میکردن. یعنی اصلا فکر نمی‌کردم با هم بحثی داشته باشن. واسه همین ترسیده دست روی دست مهناز که کنارم نشسته بود گذاشتم و گفتم تو کوتاه بیا. جهان اما گفت نه بذار حرف بزنه. انگار دلش خیلی پره. دلم پر نیست جهان. دارم میگم که بلکه یکم به خودت بیا. زندگی که فقط صبح بیدار شدن و روزو طی کردن و باز شب شدن و خوابیدن نیست. آدم به امید نیاز داره. امید زندگی هر زن و شوهریم بچه‌هاشونن. چه کنم؟ نمیتونم امیدی بهت بدم. دست از سرم برمیداری؟ محمد همون لحظه رو به جهان گفت جهان آروم باش برادر من. چه آرومی آخه محمد؟ والا بلا خسته شدم. حالا که کسی نیست اینجا خودمونی. هر ساعت یه بار این بحث باز میشه. انگار که من مسئول ناامیدی ایشونم. مهناز که چشماش پر از اشک شد رو به جهان گفتم واقعا که. و دست مهناز رو گرفتم و با هم رفتیم توی اون یکی اتاق. مهناز صورتش رو بین دستاش قایم کرد و شروع کرد به گریه کردن. شونش رو گرفتم و گفتم آروم باش جونم. چرا اوقات خودتو تلخ میکنی؟ چطور نکنم تابان؟ اون از خودم که هیچ انگیزه‌ای واسه ادامه زندگی ندارم. اونم از مادرش که مدام بهم سرکوف میزنه. اینم از خودش که میبینی هیچی رو جدی نمیگیره. گفتم کی؟ جهان. اتفاقا تنها آدمی که همه چی رو جدی میگیره جهانه. والا واسه من که نیست تابان. هیچی رو در مورد من جدی نمیگیره. از لای در باز اتاق صدای محمد میومد که داشت با جهان حرف میزد. نمیشیدم چی میگن. واسه همین رو به مهناز گفتم ولی اینطوری تو جمع بحث کردنم نمیدونم. به نظر درسته؟ کلافه گفت والا خسته شدم و دیگه نمیکشم. دستم رو دستش گذاشتم و گفتم تو انگار قبل از اومدن به اینجا هم بحث سنگینی کردی. درسته؟ سرشو به نشونه مثبت تکون داد که گفتم همین دیگه. قبل از اومدن دعوا کردید. پس لرزه هاش رو هم آوردید خونه ما. چیزی نگفت. اون شب مهناز و جهان دلخور رفتن و محمد بلافاصله گفت والا زنا توقعهای بیجا دارن. این جهان تفلکم که داره شبانه روز میدوه. پس این زن چشه؟ امید میخواد محمد. یه دلگرمی به این زندگی. خب باید بچه دار بشه. گفتم ممنون که گفتید آقا محمد. تو چته؟ چرا سربالا جواب میدی؟ چه سربالایی؟ دارم تایید میکنم. انگار تو هم حالا هوای جهان رو اثر کرده. کلافه سری تکون داد و گفت فقط بلدید غر بزنید و تمام. هرچی بود اون دعوا من و محمد هم کشید به سمت دلخوری و تا 2-3 روزی محمد سرسنگین بود با هم. اما بعدش درست شد. 2 سالی از اومدنمون به تهران میگذشت که رحیمه حالش رو به وخامت رفت. مریض احوال بود و گاهی بیمارستان بستری میشد و یه جورایی دکتر ازش قطع امید کرده بود و همین باعث شد حلیمه تصمیم بگیره خواهرش رو برداره و برگردن ده خودمون. میگفت رحیمه دلش میخواد آخر عمرشو توی همون روستای خودمون سپری کنه و همونجا به خاک سپرده بشه. و اینطور بود که هاجر خانومم با شنیدن این حرف فیلش یاد هندستون کرد و گفت با هم میریم ده. هر چقدر محمد باهاش حرف میزد که بهتره اون اینجا بمونه و حلیمه و رحیمه خودشون برگردن، پاشو کرده بود توی کفشو میگفت منم میرم ده. این دوتا هم میان پیش منو دیگه تنها نیستم. امارتم که سر جاشه. به حد ما چند نفرم خدم و حشم توش هست. هر چقدر محمد مخالفت کرد هاجر خانم کوتاه نیومد. راستش من اصلا دوست نداشتم حلیمه از پیشم بره. ولی خب نمیشد گفت خواهرتو تنها بذار. از اون طرفم اولین باری بود که هرچی من دلیل آیا آورده بودم حلیمه از رفتن منصرف نشده بود و روی خواستش پافشاری کرده بود. و اینجوری شد که برگشتنده اون 3 تا. اما رفتن اونا واسه من بد بود. همین که حلیمه پیشم نبود و
منی که از بچگی عادت داشتم به همراهیش بهم خیلی سخت میگذشت. همین که هاجر خانم که رفته بود مرگم تنها شده بود و مدام دنبال من بود که هر جایی میرم با من بیاد. توی اون 2 سال به لطف مهناز خیلی جاها رو یاد گرفته بودم و با هم میرفتیم واسه گشت و گذار و خیلی وقتم درد و دل. توی اون 2 سالم مهناز اونقدر درد و دل جهان رو واسه من کرده بود که حس می‌کردم جهان اصلا اون آدمی که دوست داشتم نبود. درسته من یه حس خاصی همیشه بهش داشتم، ولی دیگه از اون حال دوست داشتن و حسودی کردن نسبت بهش بیرون اومده بودم و دیگه بعد از این همه مدت پذیرفته بودم واقعیت زندگی من اونه و باید همگام باهاش پیش برم. بودن مداوم مرگم اما اجازه اون درد و دلای دائمی رو نه به من میداد نه به مهناز. واسه همین گهگاهی پای تلفن میشستیم و با هم حرف میزدیم، ولی دیدارمون خیلی کم شده بود. توی اون مدت هم متاسفانه چیزی که ازش میترسیدم سرم اومده بود. از وقتی یادم میومد به محمد میگفتم به علی بگو تو پدر واقعیش نیستی یا عموشی، تا از همین بچگی بدونه. ولی خب گوش محمد به این چیزا بدهکار نبود، تا اینکه بالاخره علی از روی شناسنامه‌ای که برده بود واسه کاری به مدرسه متوجه اسم پدرش شده بود که به جای محمد رسول نوشته شده. و نگم از حال و احوال اون روزامون، علی اونقدر حالش بد بود و دلخور که دیگه محمد و حتی بابا صدا نمی‌کرد. منم هر چی تلاش می‌کردم از خر شیطون پایین نمی‌اومد. محمد اما میگفت بذار به حال خودش باشه، بالاخره کوتاه میاد و عین قبل میشه. ولی از نظر من اینطور نبود، چون هرچی که نبود من بهتر از محمد علی رو میشناختم. خلاصه که اونقدر تو اون مدت درگیر اون مسئله و حال بد علی بودم که شاید 1 ماهی میشد از مهناز خبری نداشتم. و اون روز وقتی گوشی تلفن زنگ خورد و صدای مهناز تو گوشی پیچید، یادم اومد که شاید 1 ماه ازش بی خبرم. سلام علیکی کردیم و گفتم چیزی شده مهناز؟ نه. دوباره پرسیدم اما صدات یه جوریه دختر، بگو چیزی شده یا نه؟ مهناز که انگار منتظر بود کمی بهش اصرار کنم، با شنیدن این حرف پشت تلفن زد زیر گریه و گفت حالم بده تابان، خیلی بد، هیچ وقت اینقدر سردرگم نبودم. گفتم درست حرف بزن ببینم چی شده. اصلا پاشو بیا اینجا. نه الان نه، بعدن میام برات تعریف میکنم. گفتم تو خوبی مهناز؟ نگران من نباش تابان، تو همین هفته میام پیشت. باشه، منتظرتم. راستش نگران شدم که چی شده بود که اون دختر یهو ترکید. اما هرچی که بود میونه مشکلات من اون گفتگوی تلفنی گم شد، چون علی کماکان با محمد سرسنگین بود و مواقعی که محمد تو خونه نبود خودشو تو اتاق حبس میکرد و اینجور انگار میخواست منو تنبیه کنه. اما وقتی که محمد میومد خونه از سر جرئت نداشت بمونه تو اتاق و بالاجبار میومد و بین جمع میشست، ولی حتی 1 کلمه هم حرف نمیزد. خلاصه که این روال ادامه داشت تا بالاخره یه شب محمد چنانی علی رو تهدید کرد که اگه بخواد به این رفتارش ادامه بده کلاشون تو هم میره، که بالاخره علی کوتاه اومد و حداقل به ظاهر کمی آرومتر شد و انگار کم کم پذیرفته بود که ما از پنهون کردن اون قضیه قصد و غرض خاصی نداشتیم. البته به ظاهر، در باطن و خبر نداشتم. منم توی اون مدت چند باری تلفنی با مهناز حرف زده بودم، ولی اینکه بتونم برم پیشش واقعا برام مقدور نبود. نمیدونم چرا اونم نیومده بود دیدن من، تا اینکه یه روز وقتی محمد رفته بود سر کار تلفن رو برداشتم و شماره خونه جهان رو گرفتم. خیلی زنگ خورد تا بالاخره عالم خانم جواب داد. دیگه میدونست با مهناز در ارتباطم، واسه همین به هم پیله نمیکرد. سلام علیکی کردیم و گفتم مهناز هست؟ نه نیستش. ممنون. وقتی اومد بهش میگی تماس گرفتم؟ اگه اومد باشه. یهو از شنیدن این حرف جا خوردم و گفتم یعنی چی؟ چیزی شده؟ مهناز حالش خوبه؟ خوبه. نگران نباش. کاری نداری؟ اینو گفت و منتظر جوابم نموند و گوشی رو گذاشت. اما دل من شور افتاد. شماره‌ای هم از کسی نداشتم و تنها کسی که به ذهنم میرسید خود جهان بود. ولی خب شماره محل کارش رو نداشتم. تا زور کارامو کردم ولی دلم آروم نمی گرفت. عالم خانم بعد آتیشی تو دلم روشن کرده بود. گوشی رو برداشتم و به محل کار محمد زنگ زدم. خودش که پشت خط اومد واسش توضیح دادم و خواستم شماره جهانو بده. اما میگفت تو نباید بین مادر شوهر و عروس دخالتی داشته باشی. واسه همینم شماره جهانو نداد و میگفت نیازی نیست به جهان زنگ بزنی. چند روز بعد باز با خونه جهان تماس گرفتم.
اما بازم عالم خانم جواب داد. ولی این بار حرفی نزدم و قطع کردم. ولی دیگه واقعا دلم شور میزد. آخه مهناز بار آخری که باهاش حرف میزدم حالش اصلا خوب نبود. ولی من اونقدر درگیر بودم که اونو فراموش کرده بودم. مریم و دختراش اون سال تابستون رفتنده و ما توی ساختمون تنها بودیم که یه روز صبح وقتی تازه محمد راهی کرده بودم در خونه زده شد. چادر رنگی محترم کشیدم و رفتم دم در. مهناز پشت در بود. سلام علیکی کردیم و گفتم بیا داخل. نه نمیخوام مریم منو ببینه. دستشو کشیدم و آوردمش داخل و گفتم کسی خونه نیست. بیا ببینم کجایی. مهناز که ناراحتی از سر و روش میبارید اومد داخل و همون توی حیاط نشست لب باغچه. چادرم رو روی بند رخت انداختم و گفتم کجایی تو دختر؟ چند بار زنگ زدم عالم خانم برداشت و جواب سربالا داد. دیگه هم جایی سراغ نداشتم خبر تو بگیرم. مغموم گفت نبودم خونه. میدونم. بهش گفتم هر موقع اومدی بهت بگه. ولی گفت اگه اومد باشه. از اونجا بود که فهمیدم احتمالاً مشکلی پیش اومده. راست گفته. خونه نبودم و معلوم نبود برمیگردم یا نه. گفتم خب یعنی چی؟ یعنی این که خسته شدم تابان. والا بلا خسته شدم. و زد زیر گریه. سرش رو گرفتم تو بغلم و گفتم نکن اینجوری قربونت برم. قشنگ بگو چی شده؟ کمی گریه کرد و وقتی یه ذره سبک شد گفت دعوا کردیم. با کی؟ جهان یا عالم خانم؟ با هر دوشون تابان. یعنی با جهان دعوام شد. اون خودش رو انداخت وسط. منم نتونستم چیزی بگم. نگاش کردم و گفتم خوب کردی. همونطور که گریه میکرد خندید و گفت امان از دست تو تابان. سر همون مشکل همیشگی با جهان بحثم شد. جهانم که میدونی ته همه ی حرفاش اینه که اگه خدا بخواد بچه رو میده. منم زدم به سیم آخر و دیگه هرچی تو دلم بود و بهش گفتم. اون وسط عالم خانومم اومده میگه از خدات بود که زن پسرم بشی و از دست زن بابات نجاتت دادم و این حرفا. گفتم خب جهان چی؟ هیچی نگفت. گفت تابان ولی مشکل ما که این چیزا نبود. مشکل ما اینه که جهان دل به زندگی نمیده. منم دیگه بریدم و واسه همین زدم بیرون. خب کجا رفتی؟ کجا رو دارم که برم؟ رفتم خونه ی آقام. عجب. گفتی که میونه خوبی نداری باهاشون. پس چطور؟ نذاش حرفم تموم بشه و گفت آره ندارم ولی چاره‌ای هم نداشتم. الان چند وقت اونجام ولی خب خسته شدم. گفتم و جهان چند باری اومده دنبالم. البته که آنچنانم مشتاق نیست. ولی خب من تا رضایت نده واسه خواسته هام نمیرم تو اون خونه. گفتم مهناز کاش یه مدت این بحثو بذارید به حال خودش. شاید واسه این که تو اینقدر بهش پیله کردی اونم لش کرده. مهناز گفت یه روز دو روز که نیست. میدونی چند ساله؟ آره میدونم. ولی تو هم یکم بهش فکر نکن. به خدا که بچه 1000 تا مصیبت داره. سرشو انداخت با این و گفت بچه داشتن یه غم و غصه داره، نداشتنش 1000 تا تابان. راست میگفت. شاید من نمیتونستم اونو درک کنم. چون من به محض اینکه ازدواج کرده بودم سری بچه دار شده بودم و تو حسرتش نبودم. اما خب با وجود همه این مسائل گفتم درسته جونم ولی یه مدت کوتاه بیا و اینقدر بهش پیله نکن. به اون پیله نکنم. نشو چه کنم؟ گفتم خب فکر کن نیست. نمیشه که. اینو گفت و بلند شد و شروع کرد توی حیاط قدم زدن. گفتم خب حالا چرا با خونه ما قهری؟ بیا بریم بالا. آخه تو محیط بسته احساس خفگی میکنم. اینو گفت و کنارم نشست و ادامه داد. تازه امروز یه چیز دیگه هم شده. گفتم چی؟ بازم پدرم دعوا کردم از اونجا هم زدم بیرون. گفتم ای بابا آخه چرا؟ جواب که نداد ادامه دادم خیلی خوب حالا ایرادی نداره. بیا بریم بالا بمون خونه ما. کلی تعارف میکرد و حاضر نبود بیاد بالا. اما هر طور که شده بود رازیش کردم و بردمش تو خونه. رفتیم بالا. گفت والا تابان نمیخوام برا تو مشکل درست کنم. گفتم حرف بی خود نزن. مشکل کدومه؟ آخه راستش من خجالت میکشم از محمد خان. من یهویی اومدم بیرون و وسایلم خونه آقام جا گذاشتم. واسه همینم عقلم فقط به تو رسید. گفتم خوب کاری کردی اومدی اینجا. اما اینطور که نمیشه. اینطور نمیشه نداریم. فعلا بشین تا یه فکری به حالت کنی. اول با خودم گفتم چون مریم اینا خونه نیستن و کلیدشون دست منه
در خونه مریم رو باز کنم و مهناز رو بفرستم اونجا. با خودم گفتم به محمدم نمیگم. اما دروغ چرا؟ من از عصبانیت محمد بیشتر از هر چیزی تو اون دنیا میترسیدم. واسه همین این موضوع مطرح نکردم. مهناز اما اصلا حال خوبی نداشت. سردرگم بود و هر لحظه یه کاری میکرد. دست آخر کلافه شدم و گفتم مهناز جان یه دقیقه بیا اینجا بشین. نشست و توی همون کلافگی گفت من برم. کجا بری آخه؟ برم خونه ی آقام وسایلمو بردارم. گفتم حالا عجله‌ای نیست. میری. در حال حرف زدن بودیم که گوشی تلفن خونه زنگ خورد. برداشتم و گفتم بله. صدای جهان پیچی توی گوشی که سلام تابان. خوبی؟ سلام ممنون. رو به مهتاب لب زدم. جهانه. دست روی لبش گذاشت که یعنی نگم مهناز اونجاست. که جهان گفت تابان از مهناز خبر داری؟ مهناز نه. چطور؟ والا نمیدونم چطور بگم. بحث کرده بودیم اونم گذاشت رفت خونه ی آقاش. الانم آقاش تماس گرفته سراغشو از من میگیره. گویا با اونم دعوا کرده و زده بیرون. نگرانش شدم. گفتم شاید پیش تو اومده باشه. پیش من؟ نه. مطمئنی تابان؟ دروغ که نمیگم. آخه من میشناسم تو رو. وقتی اینجوری حرف میزنی یه ریگی به کفشت هست. من تو رو بهتر از خودت میشناسم. فراموش نکن اینو. بگو ببینم خبری ازش داری یا نه؟ من نه. گفتم که نه. تابان. اینجوری که با اون لحن خاص خودش میگفت تابان تمام دار و ندارم و فکر و سکرم و به هم میریخت. چرا جهان عادت داشت زخمای کهنه رو باز کنه؟ چه دردی ازش دوا میکرد این کار؟ هیچ کسی توی اون دنیا اینطوری منو صدا نمیزد. با این لحن قشنگ. اصلا اینکه چرا حرفیش میکشید که من میشناسم تو فلان و بهمان واسه چی بود؟ چرا این کارا رو با من خودش میکرد؟ درسته 3 تا بچه داشتم و همه از آب و گل در اومده بودن و تقریبا بزرگ شده بودن. ولی خب من تازه یه دختر 28 ساله بودم. هنوز احساسات قلبی فوری غلیان میکرد. چرا با من این کارو میکرد جهان؟ چرا؟ تو فکر و خیالم غرق بودم که با صداش اومد که گفت تابان. حس میکردم رنگم پریده و اگه بیشتر ادامه میداد جلوی مهناز آبرو و حیثیتم میرفت. از اون حال در اومدم و واسه اینکه ادامه نده گفتم اینجاست. مهناز و دستی کوبی توی سرش و تکیه داد به دیوار و جهان گفت خیلی خوب میام الان. گوشی رو که گذاشتم مهناز گفت چی میگه؟ داره میاد اینجا. آخه چرا گفتی تابان؟ حالم خوب نبود مهناز. با این حرفم مهناز گفت ببینمت. تو چه شده؟ جهان چیزی گفت اتفاقی افتاده؟ نه مهناز. چه اتفاقی؟ من این مدت همینم. یهو حالم بد میشه. شاید به خاطر ناراحتیای این مدته. احتمالاً فشارم افتاده. منظورم از ناراحتی مشکلاتی بود که بین محمد و علی پیش اومده بود. مهناز که معلوم بود حسابی معذب شده گفت ببخش منم برات شدم قوس بالا قوس. از خودم خجالت میکشیدم که حس بدی به مهناز منتقل کرده بودم. ولی چی ازم برمی اومد توی اون شرایط؟ هیچی. مهناز انگار حال منو که دید دست از شماتت من برداشت و دیگه چیزی نگفت. اما خیلی طولی نکشید که زنگ در خونه رو زدن. جهان بود که اومده بود. به محض ورودش سلام علیکی کردیم و مثل همیشه انگار که نه انگار همین 1 ساعت پیش پشت تلفن چطور حال منو به هم ریخته بود رو کرد به مهنازی که روی مبل نشسته بود و گفت احوال مهناز خانم. مهناز دلخور گفت از احوال پرسیه چپ و راست شما. آخه دختر دعوا کردن و قهر کردن چیه؟ دعوا میکنی چرا از خونه میری؟ بمونم بیشتر به خوردم بدید. حرف بی ربط زدم مهناز. حرف نامربوطی زدم. چه کردم آخه؟ دست طلا رو که اونجا بود گرفتم و با هم رفتیم توی آشپزخونه. ما رفتیم ولی صداشون میومد که جهان داشت میگفت به قول خودت امید میخوای توی زندگی. مهناز با توپ پر گفت معلومه که میخوام. خب نمیشه. اگه قرار بود بچه دار بشیم شده بودیم. شاید حکمتی داره که نشدیم. چه حکمتی جهان؟ بگو از تو بچه نمیخوام و خلاص. ببین منو مهناز این بحثو تموم کن پاشو بریم خونه. من خونه نمیام. میخوای اینجا بمونی خونه مردم؟ نه. خب از خونه آقاتم که زدی بیرون. مهناز که معلوم بود حسابی کلافست گفت یه بار جهان فقط یه بار به خواست من پیش برو. آخه خواسته هات یا اجباره یا غیر منطقی. میگم بری کجاش غیر منطقیه؟ با این حرف یهو گوشامو تیز کردم. مهناز از رفتن گفته بود
و جهان پیدا بود حسابی عصبانیه. همونقدر که اون منو میشناخت منم اونو میشناختم. تون صداش نشون میداد چقدر عصبی و کلاف است. و همونطور که فکر میکردم با عصبانیت گفت آخه کجا برم آواره دیار غربت بشم؟ مثل همه دیگه. مگه همه نمیرن؟ ما هم مثل بقیه. همه خیلی کارهای دیگه هم میکنن. من نمیتونم. اما من میخوام برم. به سلامت. یعنی حرف آخرته؟ حرف اول و آخرمه. این بحثو بارها کردیم. منم جواب قاطع بهت دادم. چرا؟ به خاطر مادرت؟ به خاطر مادرم. به خاطر خودم و به خاطر دلبستگیایی که دارم. اصلا به خاطر همه چی. ولی من دیگه نمیتونم جهان. یعنی اصلا دیگه نمیکشم. میتونی بری. تنها راهیه که تنهایی انتخاب کردی. پس توقع همراهی نداشته باش. سکوت شد و چند لحظه بعد صدای جهان از کنار در آشپزخونه اومد که گفت خدا نگهدار تابان. از آشپزخونه زدم بیرون. مهناز هنوز روی مبل نشسته بود و سرش رو بین دستاش گرفته بود. جهانم داشت پله ها رو پایین میرفت. پشت سرش رفتم پایین و صداش کردم. برگشت طرفم و گفت بله. اشاره‌ای به بالا کردم و گفتم یکم به دلش راه اومدن اینقدر سخته؟ پوزخندی زد و گفت یکم؟ بی خیال تابان. وارد این موضوع نشو. فقط رازیش کن برگرده پیش آقاش. پیش آقاش؟ چرا پیش تو نه؟ قدمی به سمتم برداشت. نمیشه. این کار نمیشه. اشتباه اول اشتباهات بعدی رو هم پیش میاره. اون نمیخواد، من بیشتر از اون نمیخوام این زندگی رو. اما اگر نداره تابان. تو این موضوع دخالت نکن. فقط رازیش کن برگرده پیش آقاش. خواست بره ولی انگار چیزی رو فراموش کرده باشه. برگشت سمتم. بعضی پشیمونی‌ها تو زندگی هیچ وقت تموم نمیشه تابان. مثل پشیمونیای من. اینو گفت و رفت. چه میکرد جهان؟ چرا اینطور منو به هم میریخت؟ زندگیش داشت از هم میپاشید و این اصلا خوب نبود. پیدا بود مشکلاتشون خیلی بزرگتر از اون چیزیه که مهناز گفته. برگشتم بالا و جلوی مهناز نشستم و گفتم از رفتن میگی؟ کجا به سلامتی؟ سرشو بلند کرد و گفت از این دیار و این مملکت برم. کجا بری دختر؟ چرا بری اصلا؟ دیگه نمیتونم بمونم تابان. کارامو کردم و میخوام برم. یه دایی دارم تو انگلیس. کارامو کرده میرم پیشش. ولی جهان. گفتم نمیاد. درسته؟ بله. نمیتونه از مادرش دل بکنه. گفتم خب فکر نمی کنی این زیادیه واسه جهان؟ چرا؟ من سالهاست با همه چی اون ساختم. نخواست و نتونست بچه‌ای به هم بده. خب حالا یه بارم اون به میل من راه بیاد. گفتم اما این چیزی نیست که هر کسی تحمل کنه مهناز. بیا دیار غربت که چی بشه؟ اونم تک و تنها. خب منم تنها. گفتم تو میگی فامیلت اونجاست. هرچند برای خودت هم سخته. ولی جهان بعید میدونم بتونه دست بکشه. چرا؟ خوب میشناسیش. نه. گفتم بالاخره مردای این خانواده رو میشناسم. وابستگیاشون رو هم میدونم. گفت ننه هاشون. درسته؟ نه مهناز. چرا؟ همینه. جهان اونقدری که به مادرش وابسته است به خودش نیست. بارها و بارها گفته بیشترین ضربه رو از مادرش خورده. ولی ازش دست نمیکشه. گفتم منو ببین مهناز. رفتن از کشوری که وطنته به این راحتی ها نیست. حتی اگه مادرش رو هم نادیده بگیره رفتن سخته. از جا بلند شد و گفت ولی من میرم. جهان با این موضوع مشکلی نداره. کنارم نشست و گفت نداره. اما من نمیخوام از دستش بدم. اینو گفت و زد زیر گریه. واسه اینکه حالا هواشو عوض کنم گفتم هم خدا رو میخوای هم خرما رو دختر. پاشو تا محمد و بچه ها نیومدن و اونا هم خبردار نشدن برگرد خونه ی آقات. بعدم به محض اینکه جهان اومد دنبالت دستشو بگیر و برو سر خونه زندگیت. نگام کرد و گفت بیرونم میکنی؟ نه والا. ولی مشکل تو چیز دیگه است. امید تو جای دیگه میخوای پیدا کنی و هیچ کسی جز خودت نمیتونه بهت کمک کنه. باید بشینی و خوب فکراتو بکنی و سنگاتو با خودت وا بکنی که فردا روز از تصمیمی که امروز میگیری پشیمون نشی. داشتم حرف میزدم که یهو زنگ در رو زدن. رفتم دم در. یه مرد تقریباً 60 ساله دم در خونه بود. نمیشناختمش. وقتی پرسیدم شما گفت پدر مهنازم. معلوم بود جهان فرستادش. وگرنه اون کجا میدونست خونه ما کجاست و اصلا ما کی هستیم. خلاصه اینطور بود
که بالاخره اون روز مهنازو به دست پدرش سپردم و اونم راهی شد و رفت. بعد از رفتنشون اول تصمیم گرفتم اون اتفاقاتو به محمد نگم. ولی خب بعد ترس از محمد به هم غلبه کرد و اون شب بچه‌ها که شامشونو خوردن و رفتن سراغ کار خودشون، استکان چای جلوی محمد گذاشتم و گفتم امروز مهناز اینجا بود. مهناز خیر باشه. والا خیر و شرشو نمیدونم. اینو گفتم و شروع کردم واسش تعریف کردن ماجراهایی که پیش اومده بود. نیمه های تعریف کردنم بود که محمد گفت خب چی شد؟ ایشالا آشتی کردن و برگشتن سر خونه زندگیشون؟ نه محمد. نه. راستش انگار مشکلشون بزرگتر از این حرفاست. چطور؟ آخه جهان اومد اینجا و با هم حرف زدن. محمد ابروی بالا انداخت و گفت خب هیچی، راه به جایی نبردن. جهان رفت و بعدش هم انگار پدر مهنازو خبر کرده باشه اومد دنبال دخترش رو بردش. خب مشکل اصلیشون چیه؟ اگه بچه دار شدنه تا با جهان حرف بزنم. نه جونم. گویا مهناز میخواد از ایران بره. یعنی کارای رفتنش رو کرده و جهان مخالفه. محمد استکان چای رو گذاشت توی سینی و گفت باریکلا. باریکلا به مهناز. توقع همچین جوابی نداشتم. شاید منتظر بودم محمدم مثل من فکر کنه و حقو به جهان بده. واسه همین رو بهش گفتم چی؟ باریکلا هم بهش میگی؟ آره خب مگه چیه؟ آدم باید همیشه به فکر پیشرفت توی زندگیش باشه. اما محمد جهان نمیخواد بره. خب نره. البته که اشتباه میکنه. اما میگی مهناز کاراشو کرده. حتما پشتوانه‌ای هم داره. آره میگفت داییش اونجا زندگی میکنه. خب چقدر عالی. اینطور راه و چاه هم بلده و میتونه بهشون راهنمایی بده. واقعا بیعقلی میکنه جهان که نمیره. گفتم واقعا نظرت اینه؟ آره. چرا اینطور تعجب کردی؟ منم میتونستم میرفتم. البته تونستن و میتونم. منتها اگه 2 خونه رو اداره نمیکردم. واقعا جهان بیعقلی میکنه. موقعیت اونو داشتم خودم بزنم پیشنهاد رفتن میدادم. تو بودی نمیرفتی تابان. عمرن. چرا؟ آدم مملکت خودشو، وطن خودشو ول میکنه میره دیار غربت، جایی که نه زبونشونو میفهمی، نه میدونی چطور زندگی میکنن، نه چیزی. تابان خانم، آدم باید پیشرفت کنه. نمیشه بشینی و در جا بزنی. باید مدام در حال یادگیری باشی. در حال بالا کشیدن خودت. همه چی که بچه بزرگ کردن نیست. اون شب به هم برخورد. محمد علنا داشت به هم میگفت که خیلی عقب موندم از خیلی چیزا. شایدم راست میگفت. ولی هیچ کدوم از ماها به گرد پای پیشرفت محمد نمیرسیدیم. همیشه هم همین بود. از ده به شهر، از شهر به تهران و حالا هم طبق گفته خودش اگه موقعیتشو داشت مهاجرت میکرد. هرچی بود حرفای اون شبو گذاشتم به پای احساسی که محمد همیشه به پیشرفت داشت و زیاد جدیش نگرفتم. تابستون تموم شده بود و مریم هم از ده برگشته بود و درس و مدرسه بچه‌ها شروع شده بود و من حسابی سرم شلوغ بود و دیگه از مهناز و جهان خبری نداشتم. یعنی نه مهناز تماسی گرفته بود نه من راهی برای تماس باهاش داشتم. جهانم که از وقتی اون مشکل براش پیش اومده بود دیگه با ما رابطه‌ای نداشت. یکی از روزای نیمه مهر ماه بود که بچه‌ها مشغول انجام دادن تکالیفشون بودن که تلفن خونه زنگ خورد. گوشی رو برداشتم و صدای مهناز پیچید توش که گفت سلام تابان جون، خوبی؟ هیجان زده گفتم سلام مهناز، خودتی؟ کجایی تو دختر؟ خودمم، سرگرم کار و زندگی. چه خبرها؟ گفتم سلامتی، خیلی وقت ازت بی خبرم. رفتی دیگه خبری ازت نشد. منم که شماره چیزی ازت نداشتم. ببخشید، درگیر کار و زندگی و البته مقدمات سفر بودم. گفتم پس هنوز تصمیم داری بری؟ آره، دارم میرم. فردا پرواز دارم. متعجب گفتم نه. آره. پرسیدم و جهان جدا شدیم. نگو که خبر نداری تابان. گفتم والا خبر ندارم. آخه اصلا ارتباطی با جهان نداریم. محمد باهاش سر ارتباطه که اونم چیزی نگفته. اما مهناز حیف بود که. حیف تمام اون سالایی که گذروندم. ولش کن. تماس گرفتم ازت خداحافظی کنم تابان. راستش دوست داشتم ببینمت. ولی فکر نمی کنم وقت کنم. از حرفاش متوجه شدم بحث وقت نیست. نمیخواد منو ببینه. دلیلش رو هم دقیق نمیدونستم. شاید واسه خاطر این که من قوم و خویش جهان بودم و دیگه دلش نمیخواست خیلی با خانواده جهان دمخور باشه.
هرچند محبت کرده بود و واسه خداحافظی با هم تماس گرفته بود. واسه همین منم حدسی که زده بودم و به روی خودم نیوردم و گفتم همینم زحمت کشیدی مهناز جون. انشالله سفرت بی خطر باشه. ممنونم. به آقا محمدم سلام برسون و بچه‌ها رو به جای من ببوس. حتما جونم. گوشی رو که گذاشتم به خودم نمیتونستم دروغ بگم. یه حس سبکی خاصی داشتم. یه جوری که انگار یکی از زنجیرایی که به گوشه قلبم بسته شده بود باز شده بود. اصلا درک نمی‌کردم که این حال و هوا واسه چیه. اما چشمامو بستم و نفس عمیقی کشیدم. انگار که حصار دور قلبم برداشته شده باشه. اون حسایی که گاهی به سراغم میومد واسه خودم هم عجیب و غریب بود. ولی خب ناخودآگاه بودن و من توی به وجود اومدن اونا هیچ نقشی نداشتم. صدای طلا باعث شد از اون حال بیرون بیام. دخترکم دست روی دستم گذاشته بود و میگفت خوبی مامان؟ چشمامو باز و بسته کردم و گفتم خوبه. طلا دختر فوق‌العاده مهربون و خوشگلی بود. حلیمه میگفت با شهلا انگار یه سیبه که از وسط دو نیمه کردن. من خودم فقط چشمام به شهلا رفته بود. ولی طلا ظاهراً کامل شبیه به شهلا شده بود. همیشه تو دلم دعا میکردم که هیچ وقتش مثل شهلا نشه. البته ملیحه هم همیشه همین دعا رو میکرد. میگفت شبیه شهلاست، اما ایشالا وقت شبیه اون نباشه. اون شب وقتی محمد اومد و براش تعریف کردم چی شده گفت والا باید مهناز خانمو ستایش کرد. گفتم چرا؟ چون زندگیشو خراب کرد و رفت؟ نه، چون جسارت این که شروع زندگی رو که خودش دوست داره رو داشت. فقط حیف که جهان قدرشو ندونسته. چیه؟ بعدت نمی اومد جای جهان باشی؟ نه. چه ربطی داره؟ ربطش اینه که جوری مهناز ستایش میکنی انگار یه کار ناممکن کرده. خب یه زندگی رو از هم پاشونده و خودش گذشته رفته. معلوم نیست اونی که مونده چه حالی داره. اصلا متوجه نبودم که حرص توی کلامم حال درونیمو نشون میده. محمد که انگار متوجه حالم شده بود گفت الان تو نگرانه اونی هستی که مونده یا اونی که رفته؟ باز دوباره پای جهان اومده بود وسط و من حرفی که نباید میزدم و زده بودم. واسه همین گفتم هیچ کدومشون به من ربطی ندارن. من میگم کسی که یه زندگی رو خراب میکنه اینقدر ازش تعریف نمیشه. به خدا که ساختن یه زندگی خیلی سخت‌تر از خراب کردنشه. محمد دیگه چیزی نگفت و اون بحث همونجا تموم شد. اما خب بعد از اون روزی نبود که ذهن تاریک من گذری به جهان نزنه. از طرفی فکر کردم بهش حالمو بهتر میکرد. از اون طرفم عذاب وجدان میگرفتم. ولی خب کسی که توی ذهن من نبود که بخواد متوجه حالم بشه. بعدم من حتی توی ذهنمم در مورد جهان پامو فراتر از اون چه که باید نمیذاشتم. و فقط به عنوان اولین و آخرین عشقی که توی زندگیم چشیده بودم بهش فکر میکردم. و دروغ چرا؟ با این افکار حال دلم خوب میشد. چند وقتی بعد از رفتن مهناز بود که محمد که حسابی کارو بارش گرفته بود خونه رو عوض کرد و 2 خونه مشابه کنار هم برای زندگی کردن مجزا خرید. البته بدون اینکه به ما اطلاع بده این کارو کرده بود. همیشه عادتش بود. کاراشو میکرد و بعدم به همه اعلام میکرد. اجازه اظهار نظر به کسی رو هم نمیداد. درسته همه کارش واسه رفاه خانواده‌اش بود. ولی خب آرزوش به دلم مونده بود که گاهی هم نظری از ما بخواد. ولی خب نمیخواست و منم نمیتونستم کاری کنم. واسه همینم چیزی نمیگفتم. تازه اسباب کشی کرده بودیم رفته بودیم خونه جدید که خبر رسید رحیم فوت کرده. محمدم که دید اینطور هاجر خانم و حلیمه خیلی تنها شدن رفت و به زور هاجر خانمو با خودش آورد. اما مثل همون سابق هاجر خانم ساکن خونه مریم شد و حلیمه ساکن خونه من. تو اون مدت هم من دیگه از جهان بی خبر بودم. یعنی من بی خبر بودم. چون محمد و اون همدیگر رو بنا به اقتضای کارشون میدیدن و محمد گاهی از جهان چیزی میگفت و سریع ازش عبور میکرد. ولی اینکه رفت و آمدی با هم داشته باشیم نه. دقیقاً 2 سال از رفتن مهناز میگذشت و توی اون 2 سال من حتی یه بارم جهان رو ندیده بودم. یه شب سفره شام آماده کرده بودم ولی خبری از محمد نبود. معمولاً بین یه ساعت خاص می اومد خونه. نهایت 1 ساعت این ور اون ور. ولی اون شب دیر شده بود و نیومده بود. نگرانش بودم. با محل کارش تماس گرفتم و خبری نبود. شام بچه‌ها رو دادم و نشستم به انتظار. حلیمه میگفت حتما جایی کارش طول کشیده. اما خب سابقه نداشت. سعی می‌کردم آروم باشم ولی نمی‌شد. تا اینکه زنگ تلفن باعث شد سری گوشی رو بردارم و گفتم الو. صدای محمد که پیچید توی گوشی عصبانی گفتم
کجایی تو مرد؟ نشد خبر بدم تابان. عالم خانم فوت شده. در واقع پیش جهان بودم. خوب گوش کن ببین چی میگم. باید بریم خونه عالم خانم. کسی اونجا نیست. من و جهانم بیمارستانیم تا تو برسی اونجا. منم اومدم. فقط تابان اگه میتونی علی رو هم با خودت ببر، یه دستی به سر و گوش خونه بکشیم. گفتم باشه الان راه میافتم. جریانو به حلیمه گفتم و علی رو برداشتم و با هم رفتیم دم خونه عالم خانم. محمد کمی بعد از ما رسید و با کلیدی که داشت در رو باز کرد و رفتیم داخل. پیدا بود مدت هاست که اون خونه تمیز نشده. به محمد گفتم چی شده؟ که این اتفاق افتاده؟ والا منم خبر نداشتم. انگار یه مدت بنده خدا مریض احوال بوده و بیمارستان بستری بوده. ولی خب جهان چیزی نگفته بود به من. امروز که فوت میشه دیگه جهان به من خبر داد. الانم باید بده خبر بدیم. چون کلی آدم از اونجا واسه مراسم میان. باید شاهینو هم خبر کنم. حالا هم دست به جنب بود. جهان گفت خونه ریخت و پاشه. گفتم به تو خبر بدم. آخه بیچاره خیلی مستعسل بود. گفتم خوب کردی. اون شب تا نیمه های شب با محمد خونه رو تمیز کردیم. علی هم که همونجا روی مبل گرفت و خوابید. کارمون که تموم شد به محمد گفتم بریم خونه. نگاهی به ساعت انداخت و گفت چه کاریه بریم؟ والا دیگه ندارم. 2-3 ساعت دیگه هم که صبحه و اینجا هم مراسمه. بهتره همینجا بمونیم. گفتم آخه نداره دیگه تابان. بچه که اینجا خوابش برده. منم اونقدر خستم که دیگه ندارم رو پا وایسم. یه امشب و اینجا میمونیم. فردا صبح زود اگه خواستی برو یه سر بزن و بیا. اول میخواستم به حلیمه زنگ بزنم و خبر بدم که میمونیم. بعد با خودم گفتم آخه زن حسابی. این ساعت موقع تماس گرفتنه. حلیمه هم که میدونه تو اینجا یا محمد قرار بوده بیاد پیشت. پس دیگه جای نگرانی نمیمونه. و همونجا روی مبل دراز کشیدم. البته که من خوابم نبرد. به عالم خانم فکر میکردم. کسی که باعث شده بود زندگی من و جهان جور دیگه‌ای پیش بره. کسی که نذاشته بود ما به هم برسیم. چقدر اون فکر عذاب آور بود. درسته که من به ظاهر زندگی خوبی داشتم. بچه‌های خوبی داشتم. مرد کاری و متعهدی بالای سرم بود. ولی من چی؟ دلم چی؟ خودم به عنوان یه آدم که میخواستم با کسی که دوستش دارم زندگی کنم چی؟ یا حتی جهان حقش بود اینطور تک و تنها بمونه که حتی الان که مادرش فوت شده کسی نباشه که کمک حالش باشه. خودخواهی یه آدم چطور میتونه زندگی چند نفر رو نابود کنه؟ هوا رو به روشنایی میرفت که در حیاط باز شد و من از پنجره سالن دیدم جهان اومد داخل. چقدر شکسته شده بود. علی و محمدم خواب بودن. آخه نزدیکیای صبح خواب رفته بودن و محمد هنوزم خواب عمیقی داشت. از حالت درازکش بلند شدم و رو مبل نشستم. جهان انگار با وجود کفشا فهمید کسی داخله. آروم اومد داخل تا مثلا ما رو بیدار نکنه. منو که نشسته دید نگاهی به محمد که روی زمین خوابیده بود و علی که کنج مبل خودشو مچاله کرده بود و یه پتو روش انداخته بودم انداخت و گفت ببخشید انگار بیدارت کردم. تو هم بخواب. مثل خودش آروم گفتم خواب نبودم. خستگی و ناراحتی از سر و روش میبارید و این دلم آتیش میزد. کاش میشد و میتونستم مرهمی بشم روی داغش. جهان بی حرف رفت سمت آشپزخونه و منم از جا بلند شدم و پشت سرش رفتم. سر میز آشپزخونه نشست و آرنجشو گذاشت روی میز. سرشو به دستاش تکیه داد و چشماشو بست. آروم جلو رفتم و گفتم تسلیت میگم. سرشو بلند کرد. چشمای پر از اشکشو به هم دوخت و هیچی نگفت. که گفتم چیزی میخوری برات آماده کنم؟ نه ممنون. اینو که گفت از کنارش خواستم رد بشم که بی هوا دستمو گرفت. انگار جریان قوی برق به هم وصل شد. برگشتم طرفش و باهاش چش تو چش شدم. که لب زد تابان. دستمو از دستش بیرون کشیدم. نگاهم به بیرون بود. اگه محمد یا حتی علی میدیدن چه فکری میکردن؟ درسته علی فقط 13 سال داشت. اما از اونجایی که پسر بزرگ خانواده بود خیلی خودشو بیشتر از اینا میدونست و ادعای بزرگی داشت. اشاره کرد روی صندلی کنارش بشینم. دلم نمیخواست. اما بی اختیار نشستم همونجا و سرمو انداختم پایین. که گفت دیگه کسی رو ندارم تابان. هیچ کسی رو. خواهرام که همه دنبال زندگی خودشونن و سال به ما از من حالی نمیپرسن. کسی که باعث شد تنها بمونمم از پیشم رفت. سرم کماکان زیر بود که با همون صدای پربغض ادامه داد تو حلالش میکنی؟ سرمو بالا گرفتم و نگاش کردم. چی میشد میتونستم بگم نه حلالش نمیکنم. اما مردی که جلوم نشسته بود مادرشو از دست داده بود و این شرط انصاف نبود که من بخوام اینطور حرفی بهش بزنم. واسه همین گفتم حلال. جوابی که دادم ما دور از انتظارم بود.
و هیچ توقعش رو نداشتم. گفت ولی من حق خودم رو حلال نمی کنم تابان. زندگی معظم گرفت. متعجب نگاش کردم و گفتم نگو جهان. مادرت بوده به خیال خودش خیر و صلاح تو خواسته. آروم ولی طوری که عصبانیت تو صداش موج میزد گفت نمیبینی؟ نگاه کن. حتی نمیتونم ازت بخوام بهم تسلی بدی. نمیتونم دستتو بگیرم تا آروم بشم. کجای این کار قابل بخشش تابان؟ هان؟ کجاش؟ وحشت زده چشم دوختم به در آشپزخونه که مبادا کسی از راه برسه و گفتم جهان، الان وقت این حرفا نیست. پس کی وقت این حرفاست تابان؟ دیگه بریدم. نمیکشم. یه عمره دارم تو حسرت زندگی میکنم. از جا بلند شدم و گفتم بهتره لباساتو عوض کنی. الان دیگه کم کم خواهراتم میرسن. و از آشپزخونه زدم بیرون. میون اشک‌ها و گریه‌های خواهرای جهان، عالم خانم همون تهران به خاک سپرده شد. اهالی ده و فامیلا هم از اونجا اومده بودن با عرض تسلیت. ما هم تا هفته ساکن خونه عالم خانم شده بودیم و فقط من هر از گاهی میرفتم خونه تا حمامی کنم و لباسی عوض کنم. ولی کلاً اونجا مستقر شده بودیم. مراسم هفتم که تموم شد بالاخره برگشتیم خونه. واقعا خسته شده بودم. حلیمه هم تموم اون روزا سعی می‌کرد منو از اون خونه دور کنه. مدام میگفت موندنت اونجا درست نیست. همش به جهان شک داشت. میگفت نگاه جهان به تو یه نگاه معمولی نیست. اما من توجهی نمی‌کردم. میگفتم خب اگه اینطوری بود محمد قبل از تو میفهمید. ولی حلیمه گوشش به این حرفا بدهکار نبود. میگفت چون محمد از جریان گذشته شما خبر نداره متوجه نمیشه و فقط من میدونم که چی بین شما بوده و الان نگاه جهان به تو چه شکلیه. هرچی که بود و نبود من بعد از فوت عالم خانم دیگه باهاش ارتباطی نگرفتم و فقط از طریق محمد که باهاش کار میکرد و در ارتباط بود هر از گاهی از حالش با خبر میشدم. مدت زمانی از فوت عالم خانم نگذشته بود که یه شب که محمد اومد خونه بهم گفت میگم تابان من احتمالاً یه مدت مسافر باشم. مسافر؟ کجا به سلامتی؟ صبح جهان اومده بود پیشم. یه کاری داره انجام میده که برای پیشبرد اون کار باید با 1-2 نفر توی ترکیه همکاری کنه. کارش به ما هم مربوطه. جهان میگه دل و دماغ انجام کارو نداره و کارو منتقل کرده به من. گفتم یعنی به جای جهان بری؟ نه، به جای جهان کارو بگیرم. مگه تو میتونی با خارجی‌ها کار کنی؟ نه بابا، ایرانی هستم ولی کارشون اونوره. گفتم آخه نداره. اینجور کارم خیلی گسترش پیدا میکنه و پیشرفتم بیشتر میشه. در برابر کارای محمد نمیتونستم زیاد چیزی بگم چون دست آخر اون کار خودش رو میکرد و حرف من زمین میمون. دیگه تو این چند سال خوب شناخته بودمش. واسه همین گفتم کی میری؟ اول هفته. یه چمدون واسه یه هفته برام بپیچ. راستش دلم نمیخواست محمد بره. یه جورایی حس خوبی نداشتم. ولی خب محمد آدمی نبود که به حس و حال کسی توجه کنه. مهم پیشرفت کارش رو خواسته خودش بود. شبی هم که روز بعدش راهی سفر بود رو به احمد و علی گفت میخوام ببینم تا چه حد مرد شدیم. حواستون باشه کی میاد و کی میره. عمو جهانو هم گفتم سر بزنه بهتون. ولی بازم اصل کار با شماست. و اینطور بود که محمد راهی اون سفر شد و من هیچ فکر نمی کردم که اون سفر بتونه زندگی ما رو زیر و رو کنه. 2 روز بعد از رفتن محمد گذشته بود و بچه‌ها رفته بودن سراغ کارشون که تلفن خونه زنگ خورد. طلا گوشی رو برداشت و چند تا الو گفت و بعد گوشی رو گذاشت. اما چند دقیقه بعد دوباره گوشی زنگ خورد. خودم رو به گوشی رسوندم و برداشتم و گفتم الو دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.